با کشتنش نمیدارم کسی دیگه بمیره داشت من خودم بازی اون رو خواهم برم من کسی دیگه نمیداریم بکشن اینجا همه اون هستی خوشم بزه بیوار با سلام به بینندگان محترم تلویزیون کانال جدید و برنامه نبه ادام، من نوشین کدخدایی به همراه همکارم حسین خدایی‌فر این برنامه رو تقدیم حضورتون میکنیم. برنامه این هفته در مورد اعتراضات گسترده در استان سیستان و بلوچستان است و در این خصوص گفتگوی خواهیم داشت با عبدالله عارف، مدیر کمپین فعالین بلوچ، که وضعیت استان سیستان و بلوچستان و کشتار مردم توسط نیروهای رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی رو بررسی خواهیم کرد. با ما همراه باشید. آقای عارف، به این برنامه خوش آمدید. زنده باشید. علی سلام خدمت شما و بینندگان گرامی برنامه‌تون. جمهوری اسلامی در ادامه جنایت‌هاش این بار دست به قتل عام هموطنانمون در استان سیستان و بلوچستان زده و همونطور که می‌دونید اینترنت رو هم قطع کرده. میشه در ابتدا یک توضیحی در مورد زمان شروع درگیری و همچنین دلیل اون رو برای بینندگان بگید؟ بله، حقیقتش جرقه این اعتراضات از اونجای شروع شد که تقریبا 3 هفته پیش نیروهای سپاه با اسلحه نیمه خودکار شروع کردن به کشتن سوختبرانی که سر مرز نقطه صفر مرزی شمسر بودن. البته قضیه خیلی بیشتر قبلتر از این موضوع برمیگرده، چون ما روزانه در سالانه در استان سیستان و بلوچستان شاهد هستیم که سوختبرها کشته میشن، یا با تیراندازی مستقیم، یا با تعقیب و گریزی که انجام میگیره، یا با تیراندازی به طرف مشکایی که سوخت داره و ماشین کاملا آتش میگیره و راننده و سرنشینان کاملا جزغاله میشن. همه اینا در واقع دست به دست هم داده که تا اون تاریخی که در نقطه صفر مرزی شمسر بعد از 2 روز که نزدیک 2000 الی 2500 ماشین سوخت بر سر مرز معطل موندن و داشتن التماس میکردن به مأمورین نیرو انتظامی که دروازه رو باز کنن تا عبور کنن، آذوقه و آب و خوراکشون تموم شده بود سر مرز، که مأمورین هیچ توجهی نمیکردن متاسفانه، که سوخت بران مجبور شدن دروازه رو بشکنن و وارد به طرف ایران داخل بشن. در واقع همه اینها شهروندان ایرانی هستن و از ایران خارج شده بودن، سوخت فروخته بودن و داشتن برمیگشتن. اما مامور انتظامی شروع کردن به تیراندازی که بنابر گواهی شاهدان عینی بیش از 40 شهروند کشته شد، سوختبر کشته شد و 10 نفر دیگه زخمی شدند. شهروندان، خانواده های در واقع سوختبران و بقیه شهروندان در اعتراض به این امر قرار گذاشتن که روز بعدش در سراوان جلوی فرمانداری سراوان دست به اعتراض بزنن، که بقیه شهروندان در حمایت از خانواده این سوختبران تجمع کردند جلوی فرمانداری و همچنین پایگاه سپاه پاسداران، که در واقع در فرمانداری وضعیت به خشونت کشیده شد، ولی خب نیروهای انتظامی شروع کردن به گاز اشکاور زدن و همچنین تیر ساچمه‌ای به شهروندان که زخمی شدند. از اون روز به بعد بقیه شهرهای استان اعلام حمایت کردند و اعلام کردند که هر کسی در شهر خودش تجمع خواهند کرد. علتش این، حقیقتش تقریبا همه شهرهای بلوچستان سوخت بر هستند، از زاهدان تا ایران شهر سراوان گرفته تا سرباز و چابهار تا حتی جاسک و مناطق رودبار بلوچستان کرمان، همشون سوخت بر هستند. سوخت بری یک شغل اساسی شده برای بلوچ ها به خاطر در واقع نبود توسعه اقتصادی، نبود کار دیگه، از روی مجبوری به این کار مرگبار روی آوردند.
در هر خانواده شما میبینید که یک سوختبر، دو سوختبر، گاهی وقتا کل خانواده سوختبر هستند، حتما یک کشته، دو کشته هم دارن. خب به طبیعت حال همه در همه شهرها مردم شروع کردن به تجمع کردن و اعتراض کردن جلوی پاسگاه ها، چون مأمور نیروی انتظامی در بلوچستان همیشه به صورت خودسرانه و با هر دلیلی به طرف شهروندان تیراندازی میکنن. گاه گداری شهروندان بار دارن به گمان اینکه اینا سوخت دارن یا اینکه به قول دولت که کالای قاچاقه، به طرف شهروندان معمولی شلیک میکنن که پارسال ما نزدیک 100 مورد کشته شدن شهروند بر اثر تیراندازی ماموران در جاده ها و در داخل شهر داشتیم که این موارد رو ما ثبت و رصد کردیم. خب به طبیعت حال شهروندان جلوی پاسگاه ها تجمع کردند، در بعضی از پاسگاه ها درگیری شد، مردم خشمگین بودند، دولت هم متاسفانه هیچ کاری نکرد، فقط شروع کرد به تهمت زدن. از روز اولی که این اتفاق افتاد به جای اینکه پیگیر موضوع باشه و عاملان و آمران این جنایت رو محاکمه بکنه یا محاسبه بکنه، اعلان کرد که این سوختبرها نفوذی هستن معذرت میخوام، و همچنین شهروندانی هم که در سراوان خانواده های کشتگان رو اشرار توصیف کرد سرپرست فرمانداری. مثلا مسئول امنیتی استان آقای مرعشی اعلام کرد که اینا اصلا جزء گروه معاندین هستن و نفوذی هستن. با این دیدگاه در واقع با این روش در جلوی مردم قرار گرفتند. قضیه این شد که اعتراضات گسترش پیدا کرد در همه شهرها، دولت شروع کرد به قطع کردن اینترنت. به طبیعت حال در ایران وقتی که اینترنت قطع میشه یعنی دست زدن به یک جنایت خیلی بزرگ. نیروهای کمکی از استانهای مجاور تا حتی از اصفهان نیروهای ضد شورش و نیروهای امنیتی وارد شدند و شروع کردن به سرکوب مردم در همه شهرها، شروع کردن به سرکوب مردم تا وقتی مطمئن شدن که کاملا سرکوب کردن. بعد از اون اینترنت به صورت جزئی الان باز شده، بازم اختلال در اینترنت هست تا امروز، ولی وضعیت کم از اعتراض نیست، نه که بگیم آرام شده، وضعیت همچنان امنیتی است و الان ارگان‌های امنیتی و اطلاعات شروع کردن به نگاه کردن همه این ویدیوها و عکسایی که پخش شدن در سوشال میدیا و شروع کردن به دستگیر کردن جوانان و تمام کسانی که در این اعتراضات شرکت کردند. روز به روز گزاره تعداد بازداشتگان داره افزایش پیدا میکنه. بله ممنونم. شما به کشته شدگان و دستگیر شدگان اشاره کردید، آیا آماری دارید از زمان شروع درگیری تا کنون از تعداد دستگیر شدگان و کشته شدگان و شرایط کنونی استان رو هم که توضیح دادید، اگر در مورد آمار به ما بگید؟ بله، حقیقتش در مورد سوختبران اگر من بگم، در مورد سوختبران نزدیک به 10 نفر کشته شده، البته کشته شده ها بنابر گواهی شاهدان عینی آمارها بیشتر هستن، ولی ما متاسفانه در کمپین فارین بلوچ باید خیلی دقیق باشیم که مشخصات هر کسی رو داشته باشیم تا تایید بکنیم که این کشته شده و با خانوادش در ارتباط باشیم. ولی شاهدان عینی اعلان کردن با چشای خودشون دیدن که تیربار رگبار به طرف شهروندان گرفته شده و ویدیوهای منتشر شده که مامورین سپاه دارن همینجوری تیراندازی میکنن، تعدادشون از چه نزدیک به 40 و از 40 نفر بیشتر هست. اما ما در کمپین فارین بلوچ تونستیم فقط 10 کشته رو کاملا تایید بکنیم و همچنین 5 زخمی و 1 بازداشتی از سوختبرانه. اما در مورد اعتراض کنندگان بازداشتی ها و زخمی ها هم زیاد هستند، هنوز آمار کامل به دست ما نرسیده، ولی آنچه به دست ما رسیده که 1 کودکی در اعتراضات کشته شد و همچنین 1 پیرمردی که اصلا جزو اعتراضات نبود، فقط در راه خودش می رفت که به علت تیراندازی خودسرانه مامورین انتظامی پاسگاه اینا به علت تیراندازی خودسرانه مامورین پاسگاه این تیر به پیرمرد اصابت کرد که در جا کشته شد. نزدیک به تقریبا 10 مورد بازداشت هست و تعداد رو به افزایش هست.
همچنین نزدیک 5 مورد تقریبا زخمی هستند که الان گزارش هایی که دست ما رسیده زخمی ها هم توسط سپاه بازداشت شدند و به اماکن نامعلومی منتقل شدند. که یکی از این زخمی ها در حالت خیلی بدی قرار داره که پزشکان اجازه ندادند سپاهی ها ببرنش، ولی قرار بود که اونا هم بردارن و اون الان در ICU بستری هستش. بله. مورد دیگه ای که هست، متاسفانه رسانه های داخلی نه تنها اخبار رو پوشش نمیدن، بلکه میان این اتفاقات رو به دلیل مشکلات طایفه‌ای و نزاع بین طایفه ها عنوان میکنن و همونطور که شما هم گفتید مسئولان میان میگن که این افراد اشرار هستند، نفوذی هستند. و از اون طرف حالا مالکشان حکومت هم چه در داخل و چه در خارج در شبکه های مجازی میان تأکید میکنن که این سوختبران قاچاقچی هستن. به نظر شما چه سیاستی پشت این نوع اطلاع رسانی و واکنش رژیم به این اعتراضات در سیستان و بلوچستان است؟ حقیقتش اگر ما نگاه بکنیم، سیاست جمهوری اسلامی ایران بر اساس این بوده که کلن بلوچ رو به عنوان اشرار و قاچاقچی معرفی بکنه. یعنی اگر ما در فیلم های سینمایی به ایران نگاه بکنیم، جمهوری اسلامی ایران نگاه بکنیم، همیشه رو مسئله قاچاقچی بودن و اینکه مسلحه و اشرار رو اینا بیشتر فوکس کرده. مسئله دوم اینه که خود سپاه با طرح شوشتری که راه انداخت، طرح شوشتری که چندین سال پیش راه انداخت، درگیری های طایفه‌ای بیشتر دامن زده و اونو تغذیه کرده و افرادی که به اصطلاح شرور هستن در واقع، بالاخره هیچ جامعه کاملا 100% پاک نیست، سپاه سعی کرده اینا رو به دست بگیره و بسیج پایگاه های بسیجی تأسیس بکنه و بهشون اسلحه بده که به خیلی از ناآرامی ها در منطقه دست بزنن و اونا رو نسبت به بلوچا بدن که اینا اشرارن و اینا به اصطلاح، یا اینکه اینا مشکلات طایفه‌ای هستن. همیشه سعی کردند اگر مشکل طایفه‌ای کوچیکی باشه با تغذیه کردن آن این مشکل رو بزرگ کردن و به کشت و کشتار بین دو طایفه برسونن. ما خیلی موارد دیدیم، از یک طرف سپاه یک تایپی رو تغذیه میکنه، اسلحه میده، و از طرف دیگر اطلاعات کشوری هم تغذیه میکنه تا این جنگ ها ادامه پیدا بکنه در بلوچستان. حقیقتش اینه که جمهوری اسلامی ایران یک نگاه کاملا مشکل قومیتی و دینی نسبت به بلوچا داره، چون از ایدئولوژی این نظام مشکل داره و ملت بلوچ رو به عنوان یک ملتی که جزء ملت ایران حساب نمی‌کنه. بله. در رابطه با خواسته های معترضان، میشه خواسته های معترضان رو بگید که خواسته هاشون چی هست؟ حقیقتش معترضان چندین خواسته مطرح کرده بودند، گرچه بعید بود که به نتیجه برسن، ولی خب خواسته های مشروعی هست. اولین خواسته معترضان این بود که اصلا کلن سپاه از بلوچستان خارج بشه، چون سپاه هم مرزهای بلوچستان رو تحویل گرفته، هم اسکله های بلوچستان رو تحویل گرفته. در حقیقت اداره استانستان بلوچستان، حاکم فعلی استانستان بلوچستان سپاه هست، گرچه ما استاندار داریم، یک گروه اداری کامل داریم، اما حاکم فعلی واقعا سپاه هست و همین مشکلات در استانستان بلوچستان، نسبت بزرگی از این مشکلات در دست سپاه است. معترضان خواستار خروج سپاه بودند، خواستار جمع شدن همه پایگاه های بسیج سپاه بودند و همچنین یک محاکمه علنی از آمران و قاتلان بلوچا، از مأمورین و فرماندهان سپاه بودند و همچنین حتی خواستار این که نماینده دفتر رهبری از بلوچستان اخراج بشه و دفترش بسته بشه، چون به تنش‌های دینی و مذهبی داشت دامن میزد و ایجاد مشکل میکرد. این دسته ای از خواسته های معترضان بودن که باید به اصطلاح دولت به آنها توجه بکنه، ولی خب به دولت متاسفانه به این چیزا توجهی نکرد، گرچه دولت امروز یک کمیته حقیقتیابی فرستاده از مجلس به منطقه
که معمولا فقط در واقع یک کمیته سوری هیچ کاری هم نخواهد کرد، یک گزارشی شاید خواهد نوشت که این گزارش هم به فراموشی سپرده خواهد شد، چون خود سپاه در کار فروش سوخت دست داره و تقریبا میلیون ها لیتر سوخت از استانهای مجاور، ویدیوهای تایید شده ای هست که با تانکرهای سپاه و به راحتی از مرز رد میشن و وارد کشور پاکستان میشن و اونجا فروش میرسن. در واقع سپاه، مرزهای بلوچستان برای سپاه یک جایگاه مناسبی است، یک راه مناسبی است تا تحریم های بین المللی که بر علیه ایران و بر علیه سپاه هست دور بزنند و منابع مالی سپاه هم که خشک شده حداقل از اینجا یک منبعی تأمین میشه برای سپاه. بله، در پایان این گفتگو اگر صحبتی دارید با بینندگان این برنامه یا با مردم، این تریبون در اختیار شماست، بفرمایید. اما از شما تشکر میکنم که این فرصت رو در اختیار ما گذاشتید تا وضعیت بلوچستان رو که وضعیت وخیمی که 40 سال این وضعیت ادامه داره منتشر بشه و بینندگان آگاهی پیدا بکنند. ما از تمامی شهروندان استدعا داریم که و از هموطنان استدعا داریم که وضعیت بلوچستان رو بیشتر مورد مطالعه قرار بدن و آگاهی پیدا کنند و به گفته های دولتی و همچنین رسانه های دولتی یا سینمای ایران بسنده نکنند و قبول نکنند آنچه رسانه های دولتی منتشر می کنند. عمق فاجعه در بلوچستان خیلی عمیقه. ما به حمایت تک تک هموطنان و شهروندانمون نیاز داریم. ممنون که در این گفتگو حضور داشتید. سلامت باشید. خیلی ممنون. بینندگان محترم، متاسفانه جمهوری اسلامی در جنایتی تازه 4 زندانی سیاسی رو در زندان سپیدار اهواز اعدام کرده. کمیته بین المللی علیه اعدام در این خصوص بیانیه‌ای صادر کرده که من قسمتی از اون بیانیه رو در اینجا با شما به اشتراک می‌ذارم. روز یک شنبه 10 اسفند ماه حکم اعدام جاسم حیدری، علی خسرجی، حسین سیلاوی و ناصر خفاجیان، 4 زندانی سیاسی در زندان سپیدار اهواز به اجرا درآمد. بنا به گزارشات موجود، اداره اطلاعات از اعضای خانواده این 4 زندانی می‌خواهد که روز یک شنبه در میدان 4 شیر اهواز حضور پیدا بکنند. سپس خانواده ها را با ماشین به زندان سپیدار منتقل می‌کنند تا با عزیزانشان دیداری کوتاه داشته باشند. به خانواده ها نمی‌گویند که قرار است آنها را اعدام کنند، اما خود زندانیان سیاسی به خانواده اطلاع می دهند که رژیم قصد اعدام اونها رو داره. بعد از این ملاقات کوتاه همه این 4 زندانی سیاسی اعدام شدند. کمیته بین المللی علیه اعدام این جنایت تازه جمهوری اسلامی رو به شدت محکوم می کنه و همگان را به مبارزه علیه اعدام و سرکوب فرا می خونه. هر اعدامی
در ایران باید با موجی از اعتراض و دادخواهی روبرو شود تا جمهوری اسلامی نتواند به قتل و کشتن انسانهای بیشتری دست بزند. اعدام، قتل عمد دولتی و ابزاری برای ایجاد رعب و وحشت در جامعه است. اعتراض به اعدام نه فقط اعتراضی است در دفاع از حق حیات، که همچنین پاسخ محکمی به جمهوری اسلامی است که جامعه در مقابل تقلاهای سرکوبگرانه این رژیم مرعوب نمی شود و از حرکت باز نمی ایستد. مبارزه علیه رژیم اعدام و سرکوب جمهوری اسلامی را در همه جا گسترش دهیم. کمیته بین المللی علیه اعدام 11 اسفند 1399 1 مارس 2021. بینندگان محترم، ممنون که تا پایان این برنامه همراه ما بودید. من نوشین کدخدایی به همراه همکارم حسین خدایی فر اوقات خوش را برای شما آرزومندیم. شاد باشید.